اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجهم. خوب آقای سرفراز سلام، خوب هستی شما؟ خوبی شما؟ منم خوبم، ممنون. خانواده شما خوبن؟ شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چی خوردی شما؟ من شام برنج و نان خوردم. خوشمزه بود؟ بله من خوشمزه. غذا خوشمزه بود. خانواده شما چه کاره هستند؟ خانواده شما چه کاره هستی؟ من تجارت. من کارمند هستم. السلام علیکم. من کارمند هستم. بگو من کارمند هستم. خب شما کجا زندگی میکنی؟ من در گجرات. در گجرات زندگی میکنی. امروز چند شنبه است؟ امروز بله. چهار امروز چهارشنبه است. فردا چند شنبه است؟ فردا دیگه چهار کے بعد پانچ جاتا ہے. چهار شنبه فردا پنج شنبه است. فراموش کردی، بھول رہے ہیں آپ. فردا پنج شنبه است. پس فردا جمعه است. پس فردا جمعه است. دیروز چند شنبه بود؟ دیروز سه شنبه بود. بله. خوش میگذره؟ بله من خوش بود. بله زندگی خوش میگذرد. بله خوش میگذرد. خوب. بله. تحسین فاطمه سلام، خوب هستی شما؟ علیکم السلام آقا. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم، ممنون. خانواده شما خوبن؟ آنها خوبن آقا. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. شام خوردی شما؟ الان نخوردم آقا. شما هر روز دیر غذا میخوری؟ بله من هر روز غذا میخورد. میخورم هر روز دیر غذا میخورم. من هر روز، یعنی میں نے کیا کہا؟ شما ہر روز دیر غذا میخوری یعنی دیر سے کھاتی ہیں؟ شما جی ہر آقا. روز، بله. شما ہر روز یعنی ڈیلی، روزانہ. شما ہر روز دیر یعنی دیر غذا میخوری. بله آقا من هر روز دیر غذا میخورم. شما ہر روز دیر غذا میخوری. آپ ہر روز ڈیلی لیٹ کھانا کھاتی ہیں، دیر سے کھانا کھاتی ہیں. بله من ہر روز دیر غذا میخورم. چرا؟ بله آقا. چرا دیر میخوری؟ یعنی دیر سے کیوں کھاتی ہیں؟ خوب شما بفرمایید امروز چند شنبه رات کے است؟ بعد ہی کھاتے ہیں آقا. بعد از بگو من بعد از کلاس غذا شام میخورم. من بعد از کلاس شام میخورم. بله آقا. خوب الان هوا چطور است؟ هوا چطور ہوا است؟ سرد است. ہوا کا مطلب یہاں پہ ہوا نہیں ہوتی ہے، موسم نہیں. ہوا چطور است؟ هوا چطور است؟ کیونکہ هوا سرد است. هوا گرم است. هوا سرد است. هوا بارانی است. بارش ہو رہی ہے تو ہوا بارانی است. اچھا یہ تب بول سکتے ہیں ہوا تاپس کہ تب نہیں بول سکتے. نه هوا گرم است. هوا چطور است؟ الان که دیگه هوا همه جا سرد است. هوا متوجه میشید همه شما؟ بله آقا. آپ سب سمجھ رہے ہیں؟ بله آقا. بله. هوا چطور است؟ الان هوا سرد است. ہوا سرد است. شما چند تا خودکار داری؟ شما چند خودکار داری؟ هستی؟ بله آقا. شما چند تا خودکار داری؟ من
سے خودکار دارم. من سے خودکار دارم. من سے خودکار دارم. بله. خودکار دوم کجاست؟ خودکار دوم کجاست؟ کار دوم سر میز است. روی میز است. روی. بله آقا. روی میز است. خودکار دوم من سه خودکار دارم. خودکار دوم روی میز است. میز است. بله. شما بفرمایید شما فرزند چندم خانواده هستی؟ من فرزند سه خانواده سه هستم. نه دیگه سوم. من فرزند سوم خانواده هستم. بله. مان فرزند سومے. ترکیبی کہتے ہیں اس گنتی کو. ترکیبی کیوں؟ کیونکہ یہ ترکیب یعنی مل کے بنتی ہے کسی نہ کسی سے. آپ اکیلے نہیں کہہ سکتے سوم چہارم پنجم. کتاب سوم کتاب چہارم. خودکار سوم خودکار چہارم. کتاب اول کتاب دوم کتاب سو. دو چیزوں سے مل کے استعمال ہوتی ہے یہ. لیکن جو ویسی گنتی ہے ایک دو سے. من چہار خودکار دارم. من 10 خودکار دارم. من 20 خودکار دارم. مثلا من 30 خودکار دارم. تو وہ اکیلی استعمال ہوتی ہے. لیکن یہ والی گنتی جو ہوتی ہے وہ کسی کے ساتھ مل کے. کتاب سوم میخوانم. کتاب نهم میخوانم. فرزند چهارم خانواده هستم. متوجه شدید همه شما؟ بله آقا. بله دیگه متوجه بشید انشاءالله. خب سبیکا رضوی سلام. خوب هستی شما؟ سبیکا رضوی هستن؟ سبیکا رضوی. آقا لیفٹ ہو گئی وہ. ہاں وہ روز میں جب ان سے بات کرنا چاہتا ہوں لیفٹ ہو جاتی ہیں. ان کے کچھ پرابلم رہتی ہے شاید. خوب فاطمه جعفری سلام. خوب هستی شما؟ السلام علیکم آقا. وعلیکم السلام. کجا بودی شما این روزها؟ آقا ماما کے چلے گئے تھے. بگو ما. بله دیگه ما رفته بودیم خانه دایی. خانه دایی. من خانه دایی بودم. من خانه دایی. بله ہاؤس وائف آقا. نا دائی. دائی یعنی ماموں. چلیے آپ تھوڑے سے رشتے لکھوا دیتا ہوں. من بگو من خانه دایی بودم. ماما کے گھر تھی. خوب شام خوردی شما فاطمه جعفری؟ جی آقا. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ بله من هم خوردم. شما شام چه خوردی؟ من شام برنج خوردم. بله شما نان نخوردی؟ نه آقا. شما چند تا کتاب داری؟ شما چند کتاب داری؟ من کتاب اول. نا چند کتاب داری. کتنی کتابیں ہیں آپ کے پاس؟ شما چند کتاب داری؟ چند تا کتاب داری؟ من 2 کتاب من 2 کتاب دارم. من 2 کتاب دارم. میں 2 کتابیں رکھتی ہوں. میرے پاس 2 کتابیں ہیں. خوب شما بفرمایید امروز چند شنبه است؟ امروز چند شنبه است؟ امروز 3 شنبه است. نه دیگه 4 شنبه است. امروز 4 بله، شنبه. 4 دیروز چند شنبه بود؟ دیروز چند شنبه بود؟ دیروز 3 شنبه بود. آقا والا جاتا جلدی جلدی. وہ دیکھیے یہ جملہ میرے سامنے نہ کہا کریں کوئی بھی. بولا کیسے نہیں جاتا. پریکٹس کریں اور نہ بولا جائے کیسے ممکن ہے. یہ کبھی بھی انسان یہ کتنا سکھایا جاتا ہے. کبھی بھی کسی چیز کو انسان کے کنٹرول سے باہر نہیں ہو سکتی. کوئی ممکن چیز انسان کے کنٹرول سے باہر نہیں ہے. تو یہ ہار ماننا کہ میں نہیں بول سکتی. آپ پریکٹس یوں کہیے کہ میں نے پریکٹس نہیں کرتی. میں غلطی نہیں کہیں گی آپ. یہ انسان کی وہ ہے کہ وہ اپنی غلطی کو اس طریقے سے بنا کے پیش کرتا ہے کہ وہ غلطی میری نہیں ہے اس زبان کی غلطی ہے. مثلا آپ کوشش کیجئے اس کی کہ اس کی غلطی نہیں ہے آپ کی غلطی ہے کہ آپ پریکٹس نہیں کرتی. خوب سبیکا رضوی سلام. هستی شما؟ الان هستی سبیکا رضوی؟ هستی؟ نه نیستن. خوب علیشا سلام. خوبی شما؟
من خوبم اسم شما الحمدلله. چیست؟ اسم من علیشا مهندی. شما اهل کجا هستی؟ من اهل لکنو هستم. شام خوردی شما؟ نه من نخوردم. شما چه کاره هستی؟ من درس نه میخوانم. دیگه چه کاره هستی؟ چه کار میکنی؟ چه کاره هستی؟ یا آپ نہیں من دانش آموز هستم. من دانش آموز هستم. بگو من دانش آموز. درس می‌دانم. بله. شما کجا درس میخوانی؟ من دبستان یا پیدی کالج درس بگو من میخوانم. دانشگاه پیجی کالج درس میخوانم. من دانشگاه پیجی کالج درس میخوانم. خب شما کتاب چندم میخوانی؟ کتاب اول. اول من کتاب میخوانم. امروز چند شنبه است؟ امروز سه شنبه است. نہ دیگه آپ دن بھی یاد نہیں ہے آپ لوگوں کو. امروز چهارشنبه است. امروز چهارشنبه است. دیروز سه شنبه بود. دیروز سه شنبه بود. امروز چهارشنبه است. فردا پنجشنبه است. شما چند شنبه بازار می روید؟ من جمعه بازار میروم. فلک نجفی سلام. خوبی شما؟ سلام حال شما خوبی؟ حال شما الحمدلله خوبی؟ خیر. چی گفتی؟ حال شما خوبی؟ حال شما خوبه؟ شما الحمدلله خوبی. حال تھرڈ پرسن ہے. غائب حال. حال شما خوب است. یا کہیے شما خوبی؟ بله من خوبم. حال من خوب است. شما خوب هستی؟ الحمدلله خیر خوب آقا. شام خوردی شما؟ نخوردم. خب شما کجا زندگی میکنی؟ من بنارس زندگی میکنم. بله. شما چند خودکار داری؟ من 3 خودکار دارم. خودکار دوم کجاست؟ خودکار دوم روی میز است. میز کے اوپر ہے دوسرا قلم. روی میز است. یا در بله دیگه. یا در کیف است بیگ میں ہے. در کیف است بیگ میں ہے. خوب شما بفرمایید ماه سوم کدام است؟ ماه سوم. ماه سوم تابستان است. ماه سوم نه فصل سوم. این فصل دوم هم فصل اردو سوم صحیح. نگفتم. ماه سوم. خب ماه سوم خرداد است. خرداد است. بله. ماه سوم بله. یک سال چند فصل دارد؟ یک سال چند فصل دارد؟ یک سال 4 فصل. یک سال 4 فصل دارد. فصل سوم کدام است؟ فصل سوم کدام است؟ بله دیگه. یہ یاد نہ کرنا پریکٹس نہ کرنے کی وجہ ہے. فصل سوم پاییز است. فصل سوم پاییز است. بله. شب و اطهر سلام. خوبی شما؟ علیکم السلام. من خوبم. سلام آقا. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خانواده خوبی؟ شما؟ بله منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبند؟ آنها خوبند. خوش میگذره؟ بله زندگی خوش میگذرد. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ من شام گوشت و نون خوردم. بله. شما بفرمایید. خوشمزه بود؟ غذا خوشمزه بود؟ بله خیلی خوشمزه بود. شما کجا زندگی میکنی؟ من جانپور زندگی میکنم. بله خوب. شما فرزند چندم خانواده هستی؟ من فرزند سوم
خانواده سوم خانواده هستم. من فرزند سوم خانواده هستم. من فرزند سوم خانواده. شما چند تا خودکار داری؟ من یک خودکار دارم. خودکار برای چیست؟ خودکار برای نوشتن است. بله. خب شما بفرمایید پریروز چند شنبه بود؟ پریروز دوشنبه بود. دوشنبه بود. شما چند شنبه بازار می روی؟ من جمعه بازار می روم. دیشب شما شام چه خوردی؟ دیشب من چای خوردم. فقط چای خوردی؟ خیلی خوب. شما بله هوا چطور است؟ هوا سرد است. ہوا سرد است. ہوا چطور است؟ ہوا سے مطلب ہوا چلتی بھی ہوا نہیں، پر ایسے موسم اس ٹائم کیسا ہو رہا ہے؟ ہوا سرد است. یا اگر بارش ہو رہی ہوتی ہوا بارانی است. ہوا یا گرمی ہوتی تو ہوا گرم است. بله. اب بتائیے آپ سب لوگ کہ شب و اتھر آج شاید پہلی بار بات کرتے ہوئے اس کلاس میں آپ لوگوں نے سنا ہوگا، اور یہ شاید آئی بھی شاید آج پہلی یا دوسری بار ہے شاید اس کلاس میں. جی مجھے بولے شب و اتھر جی پہلی بار آئی اس رات والی کلاس میں؟ نہیں، شاید تیسری دفعہ. تیسری دفعہ آئی ہیں. اور یہ کیا کرتی ہیں؟ یہ ویڈیو سن کے اتنی اچھی فارسی بول رہی ہیں. فاطمہ جعفری اور باقی سب لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہارڈ ہے وہ دیکھ لیجئے. آپ جتنے سیریس ہوں گے، جتنی دل لگا کے کریں گے، اتنی ہی آسان ہے. بله بہت آسان ہے. بله دیگه خیلی آسونه. بله آقا. از درس راضی هستی؟ بله خیلی راضی هستم. دوست داری زبان فارسی یاد بگیری؟ بله خیلی دوست دارم. بله علی بله خیلی خوب، انشالله موفق باشید. خوب آقای فرقان سلام، خوب هستی شما؟ سلام. بله من خوبم. شما خوبی؟ یکم بلند صحبت کن. شب شما بخیر. هم بخیر. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. شام چه خوردی شما؟ من شام گوشت خوردم. شما کجا زندگی میکنی؟ من در گجرات زندگی میکنم. شما چند تا خودکار داری؟ من یک خودکار دارم. خودکار برای چیست؟ خودکار برای نوشتن است. خودکار مال کیست؟ خودکار مال من است. خیلی خوب. شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول میخوانم. از درس ها راضی هستی؟ بله من درس خیلی راضی. از درس ها راضی هستم. من راضی هستم. بله. خوب شما بفرمایید پس فردا چند شنبه است؟ پس فردا جمعه است. جمعه است. شما چند شنبه بازار میروی؟ من جمعه بازار میرم. نه دیگه پس فردا جمعه است. فرداش پنج شنبه است. بله دیگه. خیلی خوب. بله دیگه. آقای علی حیدر سلام. سلام. خوبی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. شام خوردی شما؟ بله من خوبم. شما خوردی؟ من هم شام خوردم. شما شام چه خوردی؟ من شام گوشت و برنج خوردم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل وسی هستم. بله. شما کلاس چندم هستی؟ من کلاس دوم هستم. از درس راضی هستی؟ بله من راضی هستم. بله. شما چند تا کتاب داری؟ من دو کتاب دارم. من دو کتاب دوم کجاست؟ کتاب دوم در اتاق است. بله. شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول میخوانم. انشالله موفق باشی. شما بفرمایید پریروز شما شام چه خوردی؟ پریروز من گوشت خوردم. بله. پریروز چند شنبه بود؟ پریروز امروز چند شنبه است؟ جی امروز چند شنبه است؟ امروز چهارشنبه. اگر امروز چهارشنبه است پریروز دوشنبه بود. پریروز دوشنبه بود. یک سال چند فصل دارد؟ یک سال چهار فصل. فصل سوم کدام است؟ پاییز است. فصل سوم پاییز است. شما کدوم فصل بیشتر دوست داری؟ من فصل بهار خیلی دوست دارم. فصل اول. یک سال چند ماه دارد؟ 12 ماه دارد. ماه 12 کدام است؟ فروردین، اردوبهشت، خرداد. ماه 12
اسفند است. ماه 12 اسفند است. خیلی خوب. بله. آقای رضی احمد سلام. آقای رضی احمد سلام جناب. و علیک السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ آنها خوبم. خوبند. شما اهل کجا هستی؟ من در اهل کلکتا. نه دیگه، نه در اهل کلکتا، نه در اهل. من نگفتم شما کجا زندگی میکنی من در کلکته زندگی میکنم. من گفتم شما اهل کجا هستی. بگو من اهل کلکته هستم. من اهل کلکته هستم. کجا زندگی میکنی؟ من در کلکته زندگی میکنم. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. من طالبه هستم. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه امام حسن عسکری درس میخوانم. از درس ها راضی هستی؟ بله من درس راضی از هستم. درس ها راضی هستم. شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب سوم درس میخوانم. بله من کتاب سوم میخوانم. خب شما بفرمایید خانواده شما خوبن؟ بله آنها خوبن. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. بله. شما چند تا پیراهن داری؟ من 2 پیراهن دارم. این چی داری؟ من فقط 2 پیراهن داری؟ بله دیگه. خیلی خوب. اشکالی نداره دیگه. یہ بھلے لباس ہے جدید ہم بخار، لباس نو بخار، نئے خرید لینا. بھلے خیلی خوب. آقای شعبان آقای تقی هستی شما؟ سلام. خوب هستی شما؟ خانواده شما خوبن؟ خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شام خوردی شما؟ بله شام خوردم. چه خوردی؟ شام گوشت خوردم. شما اهل کجا هستی؟ من اهل گجرات هستم. شما چه کاره هستی؟ من طلبه هستم. کجا درس میخوانی؟ من در حوزه علمیه امام حسن عسکری درس میخوانم. راضی هستی از درس ها؟ بله من از درس ها راضی هستم. الان زبان فارسی متوجه میشی؟ بله متوجه میشم. بله یعنی آپ سمجھتے ہیں زبان فارسی؟ خوب شما زبان فارسی دوست داری؟ بله زبان فارسی دوست دارم. بله. علی هستی؟ علی سلام. خوبی شما؟ علی میدونم هستی شما. علی خوبی؟ خوب هستی شما؟ علی خانواده شما خوبن؟ آنا هم خوبند. خوش میگذره؟ بله آقا. شام خوردی شما؟ بله علی شام خوردی؟ من خوردم. شام چه خوردی شما؟ بله دیگه نظر بطول به شما کمک میکنه. بله دیگه میدونم. خب شما اهل کجا هستی؟ من اهل اتر پردیش هستم. بله بابا احسن. خانواده شما خوبن؟ آقای محمد مهدی سلام. خوبی شما؟ سلام آقا خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبره؟ آنها هم خوبن ممنون. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. شام خوردی؟ بله من شام خوردم. خوشمزه بود؟ بله خیلی خوشمزه بود. شما چند تا پیراهن داری؟ من خیلی پیراهن دارم. بازم چند تا؟ خیلی یعنی چند تا؟ خیلی یعنی چند تا؟ 11 و 12. 12 پیراهن داری؟ خبر نداری؟ ببین ما چه خوردی شام؟ من شام گوشت خوردم. خوب سکینه سلام. خوبی شما؟ من پنیر خوردم. پنیر خوردی؟ بابا نوش جان. خیلی خوب سکینه صحیح. سلام. خوبی شما؟
شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ بله خوب است. خانواده شما چه خبر است؟ آنا هم خوبن. خوش میگذره؟ خیلی خوش میگذرد. بله. شما چند تا کتاب داری؟ من پنج کتاب دارم. کتاب چهارم کجاست؟ کتاب چهارم کتاب چهارم در کیف است. بله. شما کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول میخوانم. اول میخوانم. الان زبان فارسی متوجه میشی؟ بله متوجه میشم. بله متوجه میشوم. خیلی خوب. شما شام خوردی؟ بله من شام خوردم. شام بود. آقای قمر ٹھیک ہے آپ خیریت سے ہیں؟ پہلی بار آئے ہیں؟ سلام آقای قمر. فارسی بلد ہستی شما؟ بولے قمر. آقای قمر کیا نام ہے آپ کا؟ اگر آپ کا فرسٹ کلاس ہے تو آپ جب یوٹیوب پہ اس یہاں سے بھی جائیں گے لنک پہ ویڈیو پہ تو آپ جی آپ جو ہے وہ پرانے جلسے خاص کر کے شروع کے 5 سے 6 جلسے 1-2 دن میں تیاری کر ڈالیں. فارسی آ جائے گی جتنی ہم بات کر رہے ہیں. خوب. سکینہ شما شام خوردی شما؟ من شام نخوردم. خیلی خوب. سبھی کے سلام. خوبی شما؟ سلام. وعلیکم السلام. خوبم. شما خوبی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوبن؟ آنها هم خوبن. خوش میگذره؟ بله خوش میگذره. بله. شما کجا زندگی میکنید؟ من در اورنگ آباد زندگی میکنم. شام خوردی شما؟ بله من شام خوردم. چی خوردی؟ من نان و کباب خوردم. خوشمزه بود؟ خوشمزه بود. شما بفرمایید کتاب چندم میخوانی؟ من کتاب اول میخوانم. بله. از درس راضی هستی؟ بله راضی هستم. شما شام چی خوردی؟ نان و کباب. چند تا نان خوردی؟ یک نان. یک نان و برنج؟ نه نه دیگه. خیلی خوب. انشاءاللہ. صدف سلام. خوبی شما؟ صدف سلام. بگو صحبت کن. یکم صحبت کن. تھوڑا بات کریں. سلام صدف. اشکالی نداره. اب بیایم سر درس. بیایم سر امروز درس 15 درس 15 یعنی 15 درس بنویسید دیگه. درس 15 بنویسید. خیلی خوب. نه اینطوری نه صدف. اینطوری نه. سلام آقا. میسج سے نہیں بول کے. شروع کی 4-5 ویڈیو 6 ویڈیو ایک ساتھ بہت اچھے سے کر کے دیکھیں. پریکٹس کریں. آ جائے گی. رایانے درس 15 می نویسین. رایانے بے نویسید. نویشتید رایانے. میں نے کل کہا تھا کہ لکھ کے لانا. ورڈ لکھ لیے تھے. رایانے یعنی کمپیوٹر. رایانے یعنی کمپیوٹر. بخاری میں لکھوا چکا ہوں نا. بخاری روم میٹر ٹائپ ہوتی ہے. میں لکھوا چکا ہوں بخاری. یہ ایک ہوتی ہے بخاری, ایک ہوتی ہے شوپاش, ایک ہوتا ہے شومینے. تینوں تقریباً ایک ہی چیز ہے. فرق کرتا ہے تو میں بتا چکا ہوں آپ کو. بخاری. سیر سیر مت پڑھیے گا. سیر مت پڑھیے گا. سیر یعنی لسن. کیا نام ہے آپ کا بیٹا؟ لسن. آپ کا کیا نام ہے؟ محمد جواد. محمد جواد. خوبی صورت کی. سیر لسن. بیمار دیکھیے. بیمار یعنی بیمار مریض.
بیمار. بیمار یعنی بیمار. رنگ یعنی کلر. رنگ یعنی کلر. رنگ یعنی رنگ. رنگ یعنی کلر. آپ کو نام رندے. رندے. رندے یعنی کیا بولتے ہیں آپ لوگ؟ کدوکس. بھلے کدوکس ہوتا ہے جس میں گاجر وغیرہ ناریل وغیرہ گھستے ہیں. جی کدوکس. کدوکس ہندی میں کیا بولیں گے؟ ہم ہی کدوکس ہی بولتے ہیں ہم تو گھر پہ. رایانے نہیں، رایانے چھیل ڈالتے ہیں نا. رادیو ارے ناریل وغیرہ جسے گھستے ہیں، گاجر وغیرہ. رادیو. رادیو یعنی ریڈیو. رادیو یعنی ریڈیو. ریستوران لکھوا چکا ہوں. ریستوران. ریستوران جسے ہم ریستوران بولتے ہیں. ریستوران یعنی ریسٹورینٹ. کیا لکھیں گے؟ آر جی ریسٹورینٹ. ریل. ریل. ریل مت کہیے گا اردو میں. ریل کسے کہتے ہیں؟ ریل پٹری میں لکھوا چکا ہوں. ٹرین کو کہتے ہیں قطار. پٹری کو کہتے ہیں ریل. ٹرین کی پٹری. ٹرین کی پٹری. ریل کی پٹری کو بولتے ہیں ریل. یہ لکھوا چکا ہوں میں. ریش. ریش. ڈاڑی. ڈاڑی. جی جی. ریش. داڑھی. بالدیگے. ریشے. ریشے. جڑ. ریشے یعنی جڑ. جڑ جو پیڑ کے نیچے، پیڑ زمین کے اندر ہوتی ہے. جڑ. پیڑ کے اندر ہو مطلب زمین کے اندر ہو تو ریشے، اور چہرے کے اوپر ہو تو ریش. لیکن فرق کرتا ہے. ہماری دیکھیں یہ ہماری جو ہے یہ ریش ہے، لگ رہی ہے ریش ہے، لیکن کچھ لوگوں کی ریشے ہی ہوتی ہے، جڑیں. رفتگار. رفتگار. سویپر. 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 بھلے بھلے رفتگار. سویپر. بھلے رفتگار. جمعدار. مزدور. مزدور کیسا؟ جمعدار مزدور. جھاڑو لگانے والا. کس نے کہا جمعدار جھاڑو اسے مزدور کو کہتے ہیں؟ ایک ہی بولے نا جمعدار مزدور. ہمارے میں ایسے ہمارے استعمال کرتے ہیں. رفتگار جھاڑو لگانے والا. کیا بولتے ہیں آپ کا؟ سویپر. جمعدار ہمارے یہاں جمعدار جیسے بولتے ہیں. رفتگار منشیپالٹی. نہیں ضروری نہیں ہے کہ اس کے لیے منشیپالٹی میں ہونا ضروری ہے. آپ لگانے لگی آپ اس ٹائم رفتگار لگیں گے.
नगर पालिका वाले नगर पालिका वाले स्वीपर स्वीपर झाड़ू लगाने वाला भाई, और का अपनी लोकल दबा रहे हो, झाड़ू लगाने वाला, झाड़ू लगाने वाला कोई ऐप थोड़ी है यार। अगर जॉब कर रहा है कोई तो क्या है, आपने शायद उसके सरकारी जॉब जब निकलती है इसकी भी तरह देखना भाग के कितने लोग अप्लाई करते हैं। भरे पड़े रहते हैं। रुक गूंजे, इसके लिए भी हाई स्कूल पास होना चाहिए। इसका भी तो अच्छे से चला रहा है इसमें। रुक गूंजे, पहले तो नहीं चलेगा, अब आ गया। रुक पे गूंजे, रुब्बे गूंजे, टमाटर पेस्ट, टमाटर पेस्ट सही, क्योंकि केचप होता है उसको सॉस बोलते हैं, लेकिन रुक गूंजे सॉस देना समझ में आ जाएगा। सॉस नहीं, सॉस नहीं, हाँ सॉस, सॉस लगा दीजिए। वही ना, वो भी तो टमाटर के। रुब्बे गूंजे, गूंजे कहते हैं टमाटर को, रुब्बे गूंजे, गूंजे यानी गूंजे, टोमेटो, गूंजे टमाटर क्या गा? जी, टमाटर गूंजे यानी टमाटर, रुक गूंजे टमाटर की जो क्या होता है वो पेस्ट नहीं, सॉस नहीं, सॉस को सॉस ही बोलते हैं, पेस्ट होता है। देखें टमाटो पेस्ट होता है जो बाजार में आजकल आलसी लोगों के लिए मिलता है, वो जिन्हें आप चटनी वटनी पीसने की या उसकी आदत नहीं होती सब्जी में डालने के लिए कि कौन टमाटर काटे पीटे बाजार से लाके रख लेते हैं। ये देख रहा है आपको ये जी टमाटर पेस्ट, रुक गूंजे टमाटर पेस्ट, पेस्ट हर चीज का पेस्ट मिल रहा है। टमाटर टेस्ट, टमाटर टमाटो पेस्ट, टोमेटो पेस्ट, गूंजे यानी टमाटर, रूबा आप ये जानते होंगे, रूबा रूबा, फॉक्स, फॉक्स, लोमड़ी। लोमड़ी, चला। और जो लोग नौहे मरसिए पढ़ते हैं अगर उन्हें नहीं पता तो फिर ताज्जुब की बात है, क्योंकि मरसियों में रूबाओं को मक्कारों को और बहुत इस्तेमाल होता है। रूबा, फॉक्स, लोमड़ी, लोमड़ी ये हो गया, लोमड़ी, लोमड़ी जनाब। चाहिए रोज वाले वही बोलते हैं। आवाज कट रही है आपकी। रोजनामे, न्यूज़पेपर, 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 अखबार, नविश्ती, बली रे की तस्ती पूरी हुई, रे, जे, जाम्बूर लिखवाया था मैंने, जाम्बूर, बली जाम्बूर, मक्खी, मधुमक्खी, मक्खी ना, जम्बूरा से ना, मक्खी का, मक्खी को कहते हैं मक्खी। मक्खी अब इसमें चेंज हो जाते हैं, यानी कॉमन मक्खी मक्खी है, कोई सी भी हो उसे कहेंगे जम्बूर, लेकिन शहद की मक्खी होगी तो उसे कहेंगे जम्बूर असल, जम्बूर असल। इसमें तो वो भी आ जाएगी जो डंक मारने वाली दूसरी मक्खी होती है ना, पीली वाली, लाल वाली, अलग अलग कंपनी की होती हैं, नस्ल की अलग अलग, जम्बूर असल, मगज, जम्बूर असल, शहद की मक्खी,
मतलब शहद की मक्खू की भी आप जंबूर कह सकते हैं, जंबूर यानी मक्खी, और मगस वैसी जो है वही जो आप जिसका शहद मगस वही वाली मक्खी, कौन सी वाली? हाउस प्लांट वाले पालतू मगस मक्खी, वही जो घरों में मिठाइयों पे नहीं मिठाई पर जहाँ देखिए खाली लैट्रीन में हर जगह मिल जाएगी वो, उसका नाम मक्खी। गंदगी में हर जगह मिली गंदी मक्खी, गंदी मक्खी। मीस तो आप जानते ही हैं, मीस मीस यानी मेज। किसे भी आप जानते ही होंगे, नाम तो सुना ही होगा, प्याज। को क्या कहते हैं? जी प्याज को प्याज ही बोलते हैं। मच्छर को प्याज प्याज को प्याज बोलते हैं। क्या कि प्याज मक्खी में खाओगे प्याज मगस यानी मक्खी। मच्छर को क्या कहते हैं? मच्छर को बोलते हैं मच्छर को मच्छर। किसी को याद है? इंग्लिश में नहीं फारसी में क्या कहते हैं? अपनी जबान में बता मछली हमारे वाले भी बता देंगे, जहन में मेरे भी नहीं आ रहा। अब क्या पूछ रहे हैं? जी कौन बताएगा? जुबान जुबान किससे बोलते हैं? जी पशे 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 मच्छर मच्छर हमारे मच्छर आसान पशे मुश्किल पशे। जबान यानी जबान मुफ्तन नदारे जबान जबान। जर्राफे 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 जिराफ जर्राफे जिराफ। जिराफ होता है, जिराफ जानू ये तो आप जानते ही होंगे जी। जानू यानी घुटना नी नी घुटना घुटना नून दे दीजिए। घुटना में नून, घुटना में घुट्टा पड़ रहा था वाले शोषण था ना। कौवा ज़ाग और कलाब। ज़ाग ये तकरीबन एक ही चीज को कहते हैं, थोड़ा बहुत। कलाब कौवा कौवा क्रॉ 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 पता है ज़ाग और कलाब में क्या फर्क है? कलाब कौवे को ही कहते हैं और ज़ाग कोयल को भी कह देते हैं। कौवे को भी कोयल को भी बाप को नाम वाले कर दिया ना जिंदान जिंदान
शेर क्या था ये? जनाब सकीना इन नविश्ती के शुमा ज़िमिस्तान लिखा है, प्रैक्टिस कराई है, मुतासिफाने याद नहीं है आप लोगों को। याद का मतलब सबको याद नहीं है, ज्यादातर प्रैक्टिस कर रहे हैं, कुछ को याद है। और जब ज्यादा याद ना हो और कुछ को याद हो तो सब कहा जाता है याद नहीं है। लेकिन अगर ज्यादा को याद होता और कुछ को याद ना होता तो कहा जाता है याद है। सर्दी का मौसम, जीप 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 यानी जिप, बाले बाले चैन। और चैन तो गले की भी होती है, उसको जीप नहीं कहते हैं। जीप यानी जिप पहले जैकेट हो की पैंट की, अब जो भी हो। इसको मैं कोई सारी नस्लें बताऊं यहाँ। जीन जानते ही होंगे, जीन तो जीन यानी घोड़े के ऊपर जो रखी जाती है, जीन। जुबाले लिखवाया है, जुबाले कचरा कचरा जी, कचरा कचरा जुबाले। जुगाल लिखवाया है, जुगाल कोयला कोयला जुगाल जुगाल यानी कोयला। ना भी स्टेट पाक को नाम जुगाल यानी कोयला। कोयला ये लिखवा चुका हूँ, भले आया ना हो लेकिन लिखवाया है। दूध पास दूध पास कुकर कुकर भले दूध पास कुकर भले कुकर बाजू बाजू यानी बाजू यानी बाजू नहीं, शोल्डर क्यों, शाने नहीं, बाजू ये बाजू शाने ये है। और बताइए तो तुम्हारे यहाँ सर को पैर कहने लगे तो उसका मतलब हमारे कोई गलती बाजू ये बाजू मसल्स है तो अब इंग्लिश में थोड़े मसल्स कहेंगे। अजी बड़े लोग हैं, ये शाने हैं, तो शाने जी, आर्म कहते हैं। आर्म बाजू वाले। तो बेआइम सरे किताब सरे दर्ज ये इंशाअल्लाह फर्दा मिखानिम ये मी शनाती ये फकत दर फारसी व दर उर्दू हासिल लफ्ज ये उर्दू में ये से जाला जाले। ओ दर से 5 दर से 5 पढ़ी 5 दर से 5 बाले 5 है, लेकिन बोलचाल में क्या कहते हैं, पूछ दे बाले। गुफ्तगू कुनीद, अपने आप को रख लीजिए इनकी जगह। पहले देखिए लड़कियों को ही रखा जा सकता, तुम मत देखो इधर भले इन दफ्तर हास्तन। सलाम ज़ैनब वालेकुम सलाम फातिमे, खूब हस्ती शुमा भले मन खूबम, बेफरमाइश चाय नूशे जान, बेफरमाइश सीब नूशे जान,
شما چای دوست داری؟ بله من چای دوست دارم. شما سیب دوست داری؟ بله من سیب دوست دارم. سیب برای چیست؟ سیب برای خوردن است. چای برای چیست؟ چای هم برای خوردن است. میوه کجاست؟ میوه در سبد است. سبد لکھوایا ہے؟ میوه در سبد است. بله. کتری روی میز است. کتری روی میز است. آب در پارچ است. آب در پارچ است. بله. این آشپزخانه، این سالن، این اتاق غذاخوری است. این اتاق غذاخوری است. اتاق غذاخوری یعنی غذاخوری بھی سمجھ رہے ہو. پھر کچن، آشپزخانے، کھانا کھانے کا کمرہ. کھانے کا کمرہ، ڈائننگ ہال، ڈائننگ ہال، ہال نہیں، روم، ڈائننگ روم. دیکھیں سالن، سالن کہتے ہیں ہال کو. سالن مت سمجھیے گا. سالن، سالن یعنی ہال. سالن غذاخوری، سالن غذاخوری یعنی ڈائننگ ہال، یعنی ڈائننگ ہال. لکھ لیجیے ڈائننگ ہال. سالن غذاخوری، سالن غذاخوری. بله بله. زینب و فاطمه کجا هستند؟ زینب و بله زینب و فاطمه کجا هستند؟ آنها در آشپزخانه هستند. دیگه آشپزخانه بھی یہی ہے. آنها در آشپزخانه هستند. یخچال کجاست؟ یخچال در آشپزخانه است. بشرا خاتون آپ کا مائک ڈسٹرب کر رہا ہے، بند کر لیجئے، بہت ڈسٹرب کرتا ہے دھڑا دھڑ. خوب. زینب و فاطمه در آشپزخانه هستند. آنها چه کار میکنند؟ آنها بله زینب چای میخورد و فاطمه سیب میخورد. بله. یخچال کجاست؟ یخچال در آشپزخانه است. یخچال بله. آشپزخانه چه دارد؟ آشپزخانه یخچال دارد، اجاق گاز دارد، پنجره دارد، بله شیر آب دارد، میز دارد، صندلی دارد. بله بله. سبد کجاست؟ سبد روی میز است. میوه کجاست؟ میوه در سبد است. آب کجاست؟ آب در پارچ است. پارچ کجاست؟ پارچ روی میز است. بله. این کتری است. کتری کجاست؟ کتری روی میز است. بله. زینب به فاطمه چای میدهد. زینب به فاطمه چای میدهد. زینب فاطمه کو چای دے رہی ہے. فاطمه هم به زینب سیب میدهد. فاطمه بھی زینب کو سیب دے رہی ہے. بله دیگه گفتگو آپ جیسے چاہے کر سکتے ہیں. خوب بیائیم جلو. جلو یعنی آگے. گوش کنید و بخوانید. پہلے تو آپ سنیے میں کیسے پروناؤنسیشن کر رہا ہوں. رایانے، دیکھیے رے کی تختی. رایانے، رایانے. این رایانے است. این رایانے است. دیکھیے لہجے کو سمجھیے. این رایانے است. این رایانے است. بله. سوال بھی بن سکتا ہے لہجے سے. یعنی اصل میں جو میں کہہ رہا ہوں، جو چہرے سے میں سوال بنا رہا ہوں انداز سے، وہ کیسے آیا. این رایانے است. کیا یہ کمپیوٹر ہے؟ بله این رایانے است. صدام میر سے میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ این بخاری است. میبینی این بخاری است. یہ جو ہے نا، یہ جیسے گیس چولہے میں سوراخ ہوتے ہیں نا جس میں آگ لگتی ہے، یہ وہ ہے اندر. یہ دروازہ کھڑکی سی ہوتی ہے، اسے جب کھولیں گے تو یہاں پہ ایک بٹن سا ہوتا ہے، اسے دبائیں گے، جھٹ دینے سے اس میں سے چنگاری نکلے گی، جیسے اس میں سے نکلتی ہے لیٹر میں سے، اور یہ آگ جل جائے گی. یہاں پائپ لگا ہوا ہوتا ہے گیس کا، اس میں سے یہ چل جاتی ہے. یہ کمروں میں سے کہتے ہیں بخاری. این بخاری است. بخاری کجاست؟ بخاری در اتاق است. آیا شما بخاری داری؟ این سیر است. سیر برای چیست؟ سیر برای خوردن است. سیر چه رنگی است؟
سیر سفید است. این بیمار است. این آقا بیمار است. بله آیا این آقا بیمار است؟ خوب رنگ گوش کنید و بخوانید. رنگ یہ سب کیا رنگ یعنی کلر. رندے رندے یہاں پہ گاجر گھسیے، ناریل گھسیے، کدو گھسیے، جو گھسنا اور یہاں سے اندر سے وہ گاجر کا حلوہ بنا لیجئے. بھلے دیکھیے سردی کا موسم ہے، گاجر کے حلوے کا موسم ہے. ان کلاس چت کلاس ہے بھلے غذا خوری. رادیو رادیو این رادیو است. این رایانه است. این رایانه است. رایانه چه رنگی است؟ رایانه مشکی است. رایانه مشکی است. شما رایانه داری؟ رستوران رستوران این رستوران است. من در رستوران غذا میخورم. شما در رستوران پیتزا میخوری. ریل ریل این ریل است. اب یہ کیمرے والی ریل میں سمجھنا. ریل است. این ریش است. این ریشه است. بعضی مردها ریشه دارند. بعضی مردها ریشه دارند دیگه. این ریش است. یہ داڑھی ہے. این ریشه است. بله مرد ریش دارد. درخت ریشه دارد. درخت چه دارد؟ درخت ریشه دارد. رفتگر رفتگر این آقا رفتگر است. رفتگر چه کار میکند؟ رفتگر خیابانها را جارو میکند. رفتگر خیابانها را جارو میکند. یہ جو ہے جمعدار سڑکوں کی جھاڑو لگاتا ہے. رفتگر خیابان یعنی سڑک. خیابان ہا یعنی سڑکیں. رفتگر خیابان ہارا جارو میزند. رب گوجه رب گوجه من از رب گوجه استفاده میکنم. من از رب گوجه استفاده میکنم یعنی میں رب گوجه یوز کرتی ہوں یا کرتا ہوں. بله اینها دیگه ان کے گفته من. این من یہ زن کاہل است یعنی سست والی لیڈی کہہ رہی ہے. من از رب گوجه استفاده میکنم. وگرنہ سب ٹماٹر یوز کرتی ہیں. رب گوجه تو یہ فاسٹ فوڈ جب سے آ گئے ہیں ہر چیز فاسٹ والی تب سے یہ چیزیں ہر چیز بله دیگه. روبا این حیوان روباست. روبا چه دارد؟ دم دارد. چهار پا. روبا چند پا دارد؟ روبا چند گوش دارد؟ روبا کجاست؟ این روزنامه است. آیا این روزنامه است؟ من روزنامه میخوانم. من روزنامه میخوانم. تو روزنامه میخوانی. او روزنامه میخواند. ما روزنامه میخوانیم. تو کتاب میخوانی. من روزنامه میخوانم. من روزنامه میخوانم. صحبت کنید دیگه. من روزنامه میخوانم. من روزنامه میخوانم. شما کتاب میخوانی. شما کتاب میخوانی. من روزنامه میخوانم. میں اخبار پڑھتا ہوں. میں اخبار پڑھتا ہوں. مان بھلے ایسے ایسے جیسے 6 لکھوائیے ترتیب سے ایسے لکھ لیجیے. او روزنامه میخواند. او روزنامه میخواند. میخواند. آنها روزنامه میخوانند. آنها روزنامه میخوانند. تو
روزنامه میخوانی. تو روزنامه میخوانی. بله شما روزنامه میخوانی. شما روزنامه میخوانید. شما روزنامه میخوانید. شما روزنامه میخوانید. من روزنامه میخوانم. من روزنامه میخوانم. ما روزنامه میخوانیم. ما روزنامه میخوانیم. بله او روزنامه میخواند. او روزنامه وہ میخواند. اخبار پڑھتا ہے وہ اخبار یا پڑھتی ہے. آنها روزنامه میخوانند. آنها روزنامه میخوانند. تو روزنامه میخوانی. تو روزنامه میخوانی. شما روزنامه میخوانید. شما روزنامه میخوانید. من روزنامه میخوانم. من روزنامه میخوانم. ما روزنامه میخوانیم. ما روزنامه میخوانیم. متوجه شدید؟ بله. او کتاب میخواند. او کتاب میخوانند. آنها کتاب میخوانند. آنها کتاب میخوانند. تو کتاب میخوانی. تو کتاب میخوانی. من شما کتاب میخوانید. شما کتاب میخوانی. من کتاب میخوانم. من کتاب میخوانم. ما کتاب میخوانی. ما کتاب میخوانی. متوجه شدید؟ بله. بله بیاییم سر درس. این اب کامل کنید. کامل کنید رنگ، رنگ، ریستوران، رفتگر، رادیو، بله ریشه، روبا، بله بخاری، بیمار، رایانه. اینا مانند نمونے پہ نویسی. نمونہ جیسے انہوں نے دیا ہے یہ ایسے آپ بھی لکھیے. کیسے نمونہ دیا ہے انہوں نے کہ ہلکے پھرے ہوئے پہ پہلے انہوں نے ہاتھ پھیرا ہے ایسے کر کے آپ بھی پھیریے. سیر اور پھر یہاں پر خود بھی لکھیے سیر سیر بہرا. بله شما سیر میخوری؟ بله من سیر میخورم. بله من سیر میخورم. آیا شما سیر میخوری؟ بله من سیر میخورم. این چه رنگی است؟ این قرمز است. این چه رنگی است؟ این سبز است مثلا. این آبی کمرنگ است. این بنفش است. این صورتی است. این زرد است. بله این سبز است. گوش کنید و بخوانید. اب زے پہ آ جائیے جلدی سے. کل پریکٹس دیکھیے یہ مت سوچا کریں کہ یہ تو پریکٹس کراتے ہی ہیں ہم کیا کریں ہم ہو ہی گئی سمجھ لیجیے. نہیں ہلکا سمجھ کے کبھی مت چھوڑنا. ہلکا سمجھ کے. زنبور دیکھیے کئی طرح کی 2 طرح کی تو انہوں نے دے دی. زنبور ان خیلی خوب. زنبور روزنامه این روزنامه است. این زنبور است. زنبور چه کار میکند؟ زنبور نیش میزند. زنبور نیش میزند. نیش یعنی ڈنک. نیش. زنبور نیش میزند. زدن یعنی مارنا. نیش زدن یعنی ڈنک مارنا. بله زنبور نیش میزند. زنبور نیش میزند. شما هم نیش میزنی؟ بله ایشون نیش میزند. این آقا نیش میزند. بله دیگه. بله کی از شماها تم میں سے کون آپ میں سے کون نیش میزند؟ ڈنک مارتا ہے. آقای محمد علی میگه من نیش میزنم. زنبور نیش میزند. بله شما روزنامه میخوانی؟ شما کتاب نمیخوانی؟ ایشون کتاب نمیخواند. این محمد علی این آقای محمد علی زیدی نیش میزند و این آقای محمد علی حیدری کتاب نمیخواند. بله دیگه میز این میز است. میز است. اخبار میں پڑھتا ہوں انگلش میں پڑھتا ہوں. بله شان میگه من روزنامه در انگلیسی میخوانم. انگلیسی میخواند. پیاز دیکھیے 2 نسل کی تو دے رکھی ہے. پیاز ایک رہ گئی اس میں سفید والی. پیاز. زبان.
लब, भले, सूरत, भले, जर्राफे, जर्राफे چی دارد؟ زرافه گردن بزرگ دارد. زانو، این پسر چه دارد؟ شما زانو داری؟ شما چند تا زانو داری؟ زاغ، دیکھیں یہ دیکھیں دو تصویریں بنی ہوئی. زاغ کوئل کو بھی کہہ دیتے ہیں، کوے کو بھی. زاغ کوے کو کلاغ، زاغ کوا. زندان، زندان، زمستان، بله. من فصل زمستان را دوست دارم. زیب، زیب، این زیب است. کیف چه دارد؟ کیف زیب دارد. پس کیا رکھتا ہے بیٹ؟ چین. زین، اسب چه دارد؟ زباله، زباله کجاست؟ زباله در سطل زباله است. زغال، زغال. قلیون، قلیان چه دارد؟ قلیان یعنی حقہ. قلیون بولتے ہیں بول چال میں، ویسے قلیان. حقہ نہیں جانتے؟ گاؤں میں رہ کر گڑ گڑی نہیں جانتے، پیتے ہیں وہ. آج کل فیشن میں لڑکی بھی پی رہی ہیں وہ نئے نئے اس میں فلیورز میں. کیا کہتے ہیں؟ مال. ان کے ہاں حقے کو مال کہتے ہیں. اصطلاح میں اچھا اپنی پرسنل مال پھونکنا رہے. قلیان، قلیان اسے بولتے ہیں قلیون. قلیون خونے، قلیان خانے وہاں پہ حقہ پینے کے بھی بنے ہوئے ہوتے ہیں. بھلے زود پاس، زود پاس. دیکھیے زود پاس جو ہے وہ لائٹ سے بجلی سے چل، جی یہ بجلی سے چلنے والا ہے. یہاں پہ لائٹ لگا دیجئے اور یہ آپ کو پریشر بتاتا رہے گا کتنا پرسنٹ ہے. بازو، من بازو دارم، من دوتا بازو دارم، من دهتا انگشت دارم. شما چند تا انگشت داری؟ کامل کنی. زمستان، زنبور، بازو، زانو، زانو. زیب، زود پاس، زود پاس. روزنامه، میز، پیاز. خیلی راحت ہے. زبان، زانو، زرافے. دیکھیں اتنی بار یہاں پہ اسی درس میں ہی دہرا دیتے ہیں ورڈ کہ آپ کو یہیں یاد ہو جانے چاہیے. زرافے، زاغ، زمستان، زین، اسب زین دارد، زندان، زیب، زباله، زود پاس، زغال، بازو. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.